بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث دعا در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته مسائلی پیرامون دعا و علی الخصوص در مورد شروط دعا بحثمان آغاز و شروع کردیم. از جمله شروط دعا در نشست گذشته عنوان شد بر این که یک بنده مؤمن برای رفع نیازهای خودش و برای درمان مشکلات خودش بایستی که به الله واحد عز و جل بازگردد. مورد دوم به اینجا رسیدیم بر این که رسول الله علیه الصلاة والسلام پیروان خودش را به این مورد بسیار مهم راهنمایی و ارشاد می‌فرمایند. اونها را توصیه می‌فرماید بر این که ای پیروان من، هر وقت نیازی داشتید، درخواستی داشتید، مصیبتی داشتید، به خالقتان بازگردید، به او مراجعه کنید، چرا که او کسی هست که میتواند تمام معضلات را برطرف کند. و اینجاست که میفرمایند و اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. در نشست گذشته در مورد و اذا سألت فاسأل الله مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد بر این که ای مسلمان، هر زمانی که با مشکلاتی مواجه شدی، به مصیبت‌هایی گرفتار شدی، به مشکلاتی دچار شدی، اینجاست که از الله واحد عز و جل درخواست کمک کن. فقط و فقط برای درمان این مشکلاتت از الله ذوالجلال درخواستی داشته باش، چرا که تنها کسی که میتواند مصیبت‌ها را درمان کند همین باری تعالی لا غیر. از این رو و اذا سألت فاسأل الله، راهنمایی پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام این است که هر وقت که نیازی داشته باشی با الله دعا و راز و نیاز داشته باش، چرا که یکی از خصوصیات دعا و یکی از ممیزات مهم در این دعا که متوجه باری تعالی باشد این است که هر چقدر، توجه بفرمایید به این نکته بسیار مهم، هر چقدر که یک بنده مؤمن متوجه الله شود و از او بخواهد و اصرار کند و سماجت کند و استمرار کند بر دعا نزد الله واحد عز و جل واقع می شود. و مهمتر از همه الله ذوالجلال با دعاهای بندش شاد و خوشحال می شود. یعنی هر چقدر که این بنده دو دست دعا و راز و نیاز بالا ببرد و از الله بخواهد که مشکلاتش را رفع کند، اینجاست که الله واحد عز و جل از دعاهای بنده‌اش خسته نمی شود بلکه شاد می شود. و هر چقدر که این بنده مسلمان استمرار کند بر دعاهایش و سماجت کند و اصرار کند، اینجاست که الله ذوالجلال شرمنده بنده‌اش می شود. پس توجه بفرمایید که زمانی که یک بنده مسلمان در واقع حاجتی و نیازی از دوست خودش، از برادر خودش، از هم نوع خودش درخواست کند، یک بار، دو بار، سه بار، دیگر این دوست خسته می شود، فراری می شود. چنانکه یک بار، دو بار این دوست برای دوست خودش تماسی بگیرد که این مشکل دارم، ممکن است بار اول استجابت کند، چنانکه تکرار شد بار دوم ممکن است حتی از روی شرمندگی
باز هم این دوست چه پاسخ مثبتی بدهد و حاجتش بینیاز کند. اما چنان که تکرار شود، این تماس ها تکرار شوند، این دوست دیگر از دوست خودش خسته می شود و دیگر جواب تلفنش هم نخواهد داد. اما الله ذوالجلال اینجاست که هر چقدر که این بنده تماسهایش بیشتر شود، الله ذوالجلال بیشتر به سمت و سوی بنده اش می آید. هر چقدر که این بنده از الله بیشتر بخواهد، الله شاد و خوشحالتر می شود. سبحان الله. توجه کنید، این ممیزاتی که در دعای باری تعالی وجود دارد، برخلاف درخواست کمک از یک دوست و یک برادر و هر کسی که باشد. پس اینجاست که رسول الله علیه السلام تأکید می‌فرمایند که اذا سألت فاسأل الله، فقط و فقط از الله درخواست کنید. باز هم مثالی بزنم برای تقریب اذهان. توجه بفرمایید، ممکن است یک شخصی حال آقایی باشد یا بانوی بزرگواری باشد، به عنوان مثال اینجاست که الله واحد عزوجل اونها را از نعمت فرزند محروم کرده باشد، صاحب فرزند نمی شوند، مراجعاتی هم به پزشک دارند، اما بداند این زوجین بزرگوار هر چقدر که به پزشکان معالج مراجعه می کنند، اینجاست که در وهله اول از الله بخواهند، در وهله اول از الله واحد عزوجل درخواست در واقع فرزند داشته باشند. چرا که باز هم همون پزشک سببی بیش نیست. پس اینجاست که یک فرد مسلمان بایستی که متوجه الله واحد عزوجل شود و دعا کند. اما الان سؤالی مطرح می شود که ممکن است این بنده مؤمن مشکلی داشته باشد و بارها دعا کرد و دعاهایش استجابت نشد. ممکن است در واقع زن و در واقع همسری باز هم صاحب فرزندی نمی شوند و بارها دعا کردند و استجابت نشد. و یا این که در واقع بعضی از مسلمانان اینجاست که میگویند برای خب تجربه کنیم، آزمایش کنیم، چند دعایی کنیم ببینیم چی بشود. در حد خود همین اعتقاد گناه می باشد. یعنی این که زمانی که یک فرد مسلمان میخواهد که دعا کند، با پروردگارش راز و نیاز کند، این را به خودش تلقین نکند و با این ذهنیت وارد دعا نشود که من دعا میکنم، به هر حال دعای من استجابت شد چه بهتر، استجابت نشد خود ضرر نکردم. و یا این که دعا میکنم ببینم امتحانی میکنم. نه، چنین نیست. این فکر غلطی است. این فکر به لحاظ عقیدتی گناه می باشد. چرا که طرف ما الله واحد عزوجل می باشد. اون طرف مقابل ما یک شخصی نیست که ما بگوییم امتحانی کنیم حال به این شخص این درخواستی داشته باشم، شد نشد. نه، چنین نیست. زمانی که یک فرد مسلمان میخواهد دعا کند و متوجه الله واحد عزوجل شود، اینجاست که به خودش تلقین کند و باور قلبیش چنین باشد که من دعا میکنم و آفریدگارم دعایم را استجابت میکند. بر این عقیده یک فرد مسلمان بایستی دعا کند، نه اینکه چند باری، چند روزی، چند ماهی و مدتی بگوید من دعا میکنم و سپس این دعا را ترک و رها کند. نه، چنین نیست. همانطوری که عرض شد، این بنده مومن بایستی بر دعاهایش استمرار کند و اصرار کند در مورد درخواستش.
حال هر مشکلی که باشد الان دو راه هست، یا این که الله واحد عز و جل به لطف و کرمش این دعاها را استجابت می کند، و یا این که الله واحد عز و جل این دعا را استجابت نمی کند. پس دو مورد بیش نیست. من و شمای نوعی به عنوان یک مسلمان زمانی که دعا می کنیم و دو دست دعا و راز و نیاز بالا می بریم بعد از نمازهایمان، در سجودهایمان، در دل شب، در واقع در زمانهای خاص، در مکانهای خاص، اینجاست که بایستی معتقد باشیم که من دعا می کنم و الله دعایم استجابت می کند. اما گاه وقتی من و شما برادر و خواهر مسلمان فکر می کنیم دعا کنیم که این مورد برای من استجابت شود، این مورد برای من تحقق یابد. اون پدر و مادری که صاحب فرزند نمی شوند فکر می کنند که من با صاحب فرزند بشوم رستگار می شوم و خوشبخت می شوم، و این طبیعی است. هر پدر و مادری در واقع می خواهند که از این نعمت بهره مند شوند. و یا اینکه شخص دیگری در واقع مشکلی داشته باشد، دعا می کند که این مشکلم حل شود، من دیگر رستگار می شوم، خوشبخت می شوم. اما من و شمای نوعی به ظاهر قضیه نگاه می کنیم، به ظاهر قضاوت می کنیم، اما حکمت الله واحد عز و جل چیز دیگری است. من و شما دعا می کنیم و این فلان شیء را می خواهیم، اما ممکن است همین شیئی که ما می خواهیم و درخواست می کنیم برای ما خوب نباشد. من و شما که علم غیب نداریم. از این رو الله واحد عز و جل به حکمتش و از روی حکمت این دعای بنده را استجابت نمی کند. ممکن است همین عدم استجابت دعا برای این بنده بهتر باشد. پس توجه فرمودید که در وهله اول عدم یا اینکه عرض شد یا اینکه دعاهایمان استجابت می شود که این خواسته یک انسان است و فراهم می شود، اینجاست که برآورده می شود. اما مورد دوم همین که عرض کردم، یا این که این دعا یک بنده مسلمان دعا می کند، اصرار می کند، استمرار بر دعا دارد، اما دعایش استجابت نمی شود و این بر می گردد به حکمت الله واحد عز و جل. و چه بسیارند که در واقع در این مورد دچار شک و شبهه می شوند، می گویند که خب این همه ما دعا داشتیم، دعایمان استجابت نشد، استجابت نمی شود. پس برادر و خواهر و فرزند گرامی بایستی متوجه این قضیه باشیم. من و شمای مسلمان مأمور شدیم که چیکار کنیم زمانی که مشکلی داشته باشیم، مصیبتی داشته باشیم، یک موردی در واقع تو ذهنیتمان هست که درخواست میکنیم. من و شما مأمور شدیم که دعا کنیم. حال این دعا از چه کسی بخواهیم؟ از خالقمان. دیگر در مورد استجابت دعا ما مأمور نیستیم. وظیفه شرعی ما این است که دعا کنیم. الان بعد از دعا نتیجه چه باشد؟ دست من و شما نیست. توجه فرمایید. نتیجه دعا پیش الله واحد عز و جل، دست الله واحد عز و جل اوست که این دعاها را استجابت کند و یا خیر. پس من و شما مأمور شدیم و وظیفه شرعیمان به جا آوردیم. پیامبرمان فرموده که دعا کنید، خالقمان فرموده که دعا کنید برای رفع مشکلاتتان. خب ما هم تابع شریعت اسلامی هستیم و تابع فرمان الله و رسولش علیه الصلاة و السلام هستیم. پس اینجاست که چون تابع فرمایش ربانی و نبوی هستیم
چه کار میکنیم؟ دعا میکنیم. الان بعد از دعا استجابت شود، استجابت نشود، بعد از دعا نتیجه چه می باشه دست ما نیست. درست است که ما میخواهیم و آرزوی قلبی داریم که دعایمان استجابت شود، ولی خب این استجابت دعا در دست ما نیست، برمیگردد به حکمت الله واحد عز و جل. و همان گونه که عرض شد ممکن است عدم استجابت به صلاح ما می باشد، ممکن است عدم استجابت دعا نزد باری تعالی خیریتی باشد برای همین انسان دعا کننده. و اینجاست که این هم مثالی داشته باشم. توجه بفرمایید، هر پدر و مادری کودکشان برای اون دو چه بسیار عزیز می باشد. یک پدر و مادری که یک کودک 2-3 ساله‌ای که داشته باشند برای اون دو عزیز می باشد. هرچی این فرزند، هرچی این کودک درخواست کند، این پدر و مادر در اختیار او می گذارند. الان این کودک گاهی یک درخواستی می کند که اون کودک متوجه نیست که این شیئی که می خواهد، اون چیزی که درخواست می کند برای او ضرر دارد. اما این پدر و مادر تشخیص می دهند که اگر این شیء برای این بچه، برای این کودک 2-3 ساله بگیریم، خودش را زخمی می کند، به خودش آسیبی می رساند. پس اینجاست، توجه فرمایید، اینجاست که این پدر و مادر درخواست این کودکشان که بسیار عزیز هم می باشد استجابت نمی کنند. اون چیزی که می خواد برای او فراهم نمی کنند. چرا که الان این بچه است، کودک است، نمی داند که این شیئی که درخواست کرده برای او ضرری دارد و یا خیر. اما پدر و مادر متوجهند که این شیء برای او ضرری دارد. از این بابت این کودک هر چقدر که هم گریه کند، زاری کند، ناله کند، ولی پدر و مادر برای او اون شیء را نمیخرند، فراهم نمی کنند. چرا که پدر و مادر میدانند که این فراهم کردن این دستگاه، این شیء برای این فرزندمان ضرری خواهد داشت و به خودش آسیب میرساند. از این بابت او را استجابت نمی کنند. این یک مثلی است برای تقریب اذهان. ولله المثل الاعلی. پس اینجاست که الله واحد عز و جل از روی حکمتش گاهی دعاهای بنده‌اش، گریه‌های بنده‌اش را استجابت نمی کند. این موضوع باز هم ادامه دارد و در نشست آینده ان شاء الله تعالی این موضوع بیشتر روشن خواهیم کرد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.